اینا پاسپورت حساب میگیرن. پاسپورتشون با که تاجیک نیستگی همون فایز با همون درار داشتیم. مثلا من اویلیم با من فرزندام نبیرم همیشه من تاجیک نیستندگی من میرید گواهنامه میگیرید نبیریتون تولد میشید فرزندتون اینجا میگیرن و نپرسیده اونیش Özbek مادرش Özbek پدرش Özbek بنویسن و پاسپورت طبیعی که Özbek شده گذشته میرود اون نمیپرسن که یا همون آدمی که نویسته ایستاده است یا خود همون شخصی که رفته ایستاده است نمیگوید که بچه من تاجیک منجره چی به اینجا به Özbek نویسته ایستاده فرزند منه نبیری منه چی به Özbek نویسته من تاجیک من این کمبودی از خلق خودمون هم هست هست کمبودی از خود خلق هم هست